امروز میخوام براتون داستان مردی رو تعریف کنم که توی دنیای زیرزمینی قاچاق انسان به اسم عقرب شناخته میشد و تونست هزاران نفر رو از ترکیه به اروپا قاچاق کنه. یه شبکه پیچیده که از سلیمانیه تا سواحل ترکیه و بعدش تا قلب اروپا. اسم اصلیش برزان کمال مجید بود، اهل سلیمانیه کردستان عراق که بعد از سالها تعقیب و گریز توسط پلیس کشورهای اروپایی بالاخره در زادگاه خود در شهر سلیمانیه کردستان عراق با دخالت شبکه خبری BBC کشف و دستگیر شد. اما چی شد که برزان از اون امپراتوری بزرگ به اینجا رسید؟ تا آخر ویدیو با من همراه باش. روایت به اوج رسیدن شبکه قاچاق انسان برزاد مجید تا دستگیریش و شیوه فعالیت این شبکه رو با هم بشنویم. دوره‌ای که برزان توش بزرگ شد یعنی دهه 80 و 90 میلادی مساف بود با جنگ ایران و عراق، حمله صدام به کردستان، تحریم‌های سازمان ملل و بعدش هرج و مرج بعد از سقوط صدام. خلاصه این که برزان تو محیطی به دنیا اومد که آینده توش مبهم بود. بچه یه خانواده کارگری با پدری که توی تعمیرگاه کار میکرد. برزان برخلاف خیلی از هم نسلهاش درس خون نبود. تو مدرسه همیشه بی‌حوصله بود و بیشتر وقتش رو با موتورسوارها و بیکارهای محله می‌گذرید. حدودای 17-18 سالگی شروع کرد به جابجایی بار از سلیمانیه به مرز ایران. چند سال بعد رفت سراغ مسیر ترکیه. اونجا با یه باند کوچیک آشنا شد که کارشون انتقال غیرقانونی مهاجرا از عراق به ترکیه بود. برزان اولش فقط یه راننده بود، ولی خیلی زود فهمید مغز پشت این مسیرها بودن یعنی چه. از سال 2006 به بعد یعنی حدوداً 20 ساله بوده که تصمیم میگیره بره انگلستان. یه عده افراد کلاً که از مسیر ایران یا عراق به ترکیه و از ترکیه تا اروپا رو زنده نمیرسن یا بارها زندان میافتن، دستگیر میشن، دیپورت میشن. اما با این همه سختی که برزان تو اون مسیر طی کرده، خصوصاً که بخشی از مسیرش رو هم به صورت کامیونی طی کرده بود که توی این کامیون ها با کمترین اکسیژن و با سخت‌ترین شرایط با کلی استرس که اگر الان ماشین رو نگه دارن چی میشه طی میکنه. حالا فردی رو ما باهاش مواجهیم که معمولاً هیچ ارزشی برای کشورهای اروپایی نداره، یعنی مهارت خاصی نداشته. بعدن که به موضوع برادرشم میرسیم، گویا او هم همچین آدمی بود که تو همین قاچاق نقش داشت. میشه حد زد با چه افرادی طرف هستیم که کشوری مثل انگلستان این افراد رو قبول نمیکنه. یعنی وقتی میرسه انگلستان و اون دوره اولیش در کمپ رو طی میکنه، نهایتاً بهش پناهندگی نمیدن، ولی این با اون ویژگی هایی که داشته تصمیم میگیره که همونجا سالها در انگلستان بمونه. تا کی؟ تا سال 2015، یعنی بالغ بر 8-9 سال. کم کم برزان میره به سمت قاچاق مواد مخدر. یعنی تمام کسانی که این تیپی زندگی میکنن هیچ راهی ندارن غیر این که برن سمت قاچاق، حتی یه مدت هم کار سیاه بکنن. قاچاق مواد و این جور خلاف‌ها واسه اینها بهترینه، چون میتونن مخفیانه زندگی بکنن. حمل سلاح هم حتی به کارش اضافه میشه. تا سال 2015 که برزان رو پلیس انگلستان دستگیر میکنه و میره زندان به همون 2 جرم فروش مواد و حمل سلاح. توی اون گروه‌های مافیایی هم یه اعتباری برای خودش کسب میکنه و با کسانی هم آشنا میشه که اینها بعداً به کمکش میان. همین آشنایی‌ها از زندان که نهایت بعد از چند ماه محکومیتش تموم میشه، پس از آزادیش برزان کلاً از انگلستان اخراج میشه و میگن تو دیگه حق نداری به این کشور برگردی. برزان بعد از این اتفاق برمیگرده میاد کردستان. ولی یه جورایی میشه گفت مسیر زندگیش رو پیدا کرده بود. دیگه آدمی با تجربه‌ای که خودش موفق شده بود بره تا انگلستان و تمام اون سختی ها رو کشیده توی زندان، اون همه ارتباطات و اون همه تجربیات یاد گرفته و هم یه حس انتقام جویی داره نسبت به اون کشور. پس تصمیمش این میشه که من اصلاً باید از این راه پول در بیارم و همین تصمیم رو هم میگیره. تو این مسیر بیشتر از هر شخص دیگه‌ای برادر بزرگترش خیلی به برزان کمک میکنه. برزان و برادرش با هم اون آجرهای اولیه امپراتوریشون رو میذارن. شروع کار خیلی سخته. اینا هنوز نه پولی دارن نه آدمای سرشناسی هستن. آدمای کوچیکی باید همه کارها رو خودشون انجام بدن.
اوایل سال 2016 برزان دیگه تقریباً یه آدم شناخته شده تو حلقه قاچاق انسان بود. اون یه مسیر کامل و فوق‌العاده پیچیده طراحی کرده بود. مرحله اول از عراق به ترکیه. مهاجرا رو از سلیمانیه، کرکوک یا حتی اربیل با ماشین‌های لوکس یا کامیون‌های یخچالی به مرز می‌بردن و بیشترش هم از منطقه حاجی عمران یا مرز زرگز. مرحله دوم ترکیه. در ترکیه شبکه برزان با قاچاقچی‌های محلی مثل باندهای ازمیر و وان همکاری می‌کرد. مهاجرا تو خونه‌های مخفی نگه داشته می‌شدند. مرحله سوم عبور از دریا بود. از سواحل ازمیر، چشمه یا بودروم با قایق‌های بادی یا چوبی مهاجرا رو به جزایر یونان می‌فرستادند که اغلب در شب این کارها رو می‌کردند و این خطرناکترین بخش مسیر بود. مرحله چهارم اروپا. در یونان مدارک جعلی در اختیار مهاجرا قرار می گرفت. بعد با قطار یا ماشین به آلمان یا فرانسه و نهایتاً به انگلستان می رسوندن و این کار ساده ای نبود، چون باید زمانبندی گشتزنی های پلیس های مرزی رو دقیق مشخص بکنن که بتونن افرادی رو که با نام قاچاقبر وقتی استخدام می کنن دقیق این افراد باید بهشون آدرس بدن و زمانبندی دقیق بدن. و بعد مسئله جابجایی پوله. اصلا دلیلی که نهایتاً باعث شد خود همین برزان گیر بیفته همین مسئله جابجایی های پول بود که این امر برای قاچاقچی ها خیلی مهم بود و اتفاقا نقطه قوت برزان همیشه این مسئله بوده، چیزهایی که باعث شد تقریبا 2 سال تمام پلیس اروپا دنبالش باشه و هیچ ردی ازش پیدا نکنه. این که خیلی هوشمندانه انتقال پول رو انجام میداد. خصوصا توی فرانسه در شهر کاله خیلی آشنا داشته. مطمئناً افرادی داشته که در انجام دقیق کارهای لوجستیک مربوط به بحث قاچاق خیلی مهارت داشتن و این کارهای لوجستیک مسلماً خیلی پیچیده است. مثلا چه تعداد قایق میخوای، چه تعداد کامیون میخوای. تو باید با تک تک راننده کامیون ها یا اپراتور اینها صحبت کنی و باید افراد رو جذب کنی. جذبش هم مثل یک کسب و کار معمولی نیست و باید کسی رو جذب کنی که مطمئنی اگر گیر بیفته لوت نمیده. هم طرف روی تهدید پنهان بکنی و اینقدرم بهش پول بدی که طرف اون خطر رو به جون بخره و تک تک اینها رو یکی یکی انجام میدادن. بیشترش هم خصوصا برادر برزان این کارها رو انجام میداده، چون برزان از رفتن به اروپا منع شده بود. حالا مرحله به مرحله باید این امپراتوری بزرگ رو بسازن. واقعا هم امپراتوری بوده. اول میان مرکز عملیات رو توی ترکیه قرار میدن، خصوصا در شهر ازمیر و استانبول. مشخصا ترکیه قوانین مهاجرتی راحت‌تری داره و شروع میکنن یکی یکی خلافکارهای ترک رو شناسایی میکنن، خصوصا توی کافه های شلوغی که میگن محل نشست و برخاست خلافکاراست. قشنگ اونجاها رو تارگت میکنن، میرن ارتباط میگیرن و رفته رفته اون شبکه خودشون رو توی ترکیه میسازن. همین کار رو توی عراق و ایران هم انجام میدن. گویا قاچاقبرای ایرانی هم خیلی با اینها کار میکردن. البته سوریه که اون موقع خیلی مهم بود برای قاچاقبرا خیلی سود زیادی داشت. کسانی که میخواستن از سوریه خودشون رو برسونن به اروپا. افراد برزان باید تو این کشورها واسطه پیدا می‌کردن، واسطه هایی که برن توی مناطق محروم بین آدم هایی که میخوان برن اروپا، این تقاضا رو مطرح کنن که ما تضمینی شما رو میبریم، هیچ اتفاقی براتون نمیفته، اونجا هم همه چی براتون فراهم میکنیم، شما فقط باید اینقدر پول به ما بدید. و اینجوری کم کم شبکه برزان داشت بزرگ میشد. اما یکی از چالش های بزرگشون مدیریت کردن اون وجوه نقد پول بود. خیلی از کسانی که دارن کار قاچاق انجام میدن این مسئله رو سخت نمیگیرن. پول رو حالا از طریق حساب‌های بانکی باشه چه روش‌های مختلف جابجا میکنن، ولی اینا چون دیگه کم کم میرن به سمت امپراتوری واقعا نمیتونن اینقدر راحت پول نقد بگیرن، چون میدونن خیلی راحت پلیس اروپا میاد و حساب‌هاشون رو رهگیری میکنه. دیگه در نتیجه میرن به سمت این که تمام این وجوه باید دستی و نقدی جابجا بشه که خیلی کار سختیه. اون هزاران نفر هر کدوم حالا چند هزار پوند بخوان بدن، باید تک تک این پول‌ها رو واسطه ها بگیرن. بعد چجوری میخواد این پول به دست نفر اول یعنی برزان مجید برسه؟ اما سلیمانیه عراق از این بابت خیلی مرکز مهمی میشه، یعنی مرکز مالیشون میشه. اونجا راحت میتونستن این وجوه نقد رو بگیرن، ولی تو کشورهای دیگه هم به هر حال مجبور بودن یه نماینده هایی داشته باشن، از طریق اونها پولهایی که لازم دارن رو جابجا کنن.
تو مرحله بعد اینا خیلی تمرکز میکنن روی یونان. اونجور که میخوان دیگه ترکیه رو که جمع کردن، میدونن که از ترکیه تا یونان رو میتونن یه جوری آدم‌ها رو بفرستن، چون مسیرش مشخصه. دیگه عمدتاً از ترکیه میرن یونان که بخشی از مسیرش آبیه با قایق‌های شکسته‌ای که ظرفیت 5 نفر داره، ولی این قاچاقچی‌ها 40 نفر رو روش سوار میکنن. یه بخشیش هم که جنگلی و زمینیه و از جاده‌ها باید عبور کنن. فقط چالش اینه که گیر پلیس مرزی یونان نیفتن که ممکنه هر بلایی سرشون بیاره. حالا این قاچاقچی‌ها میان توی شهرهایی مثل آتن و تسالونیکی افراد ارشد خودشون رو قرار میدن و اینها اونجا اومدن اون قاچاقبرها و اون افراد رو از مرز ترکیه تا یونان رو مدیریت میکنن. ترکیه رو خودشون دارن، ولی یه کسانی باید باشن در یونان که این کار رو انجام بدن. بعد اون افرادی که توی آتن و تسالونیکی یه وظیفه مهم بهشون میسپارن که شما برید با دزدها و مافیاهای کیف قاپی ارتباط بگیرید. یعنی اینجوری نیست یه نفر رأساً بخواد خودش اقدام کنه، تو باید بدزدی بری مالخر ازت بگیره. اینا این افراد رو استخدام میکنن، به نوعی کارشون این میشه گشت زنی بکنن و هر چی میتونن از توریست ها مدارکشون رو بدزدن، چون این مدارک قرار بعداً بیاد به عنوان پاسپورت شباهتی ازش استفاده بشه. وقتی فرد از ترکیه رسید به یونان، این قدمم انجام میشه با استخدام این افراد ارشد و همکاری با دزدها و کیف قاپ‌ها. یه آماری است از سال 2015 توی مسیر رسیدن از ترکیه به یونان حداقل 4000 نفر کشته شدن. به همین شکل افرادی رو میذارن برای جعل مدارک تا نهایتاً اینها رو برسونن به فرانسه. اینجا نقش داداش بزرگه برزان مجید پررنگتر میشه. یعنی اگر شما جزء کسانی هستید که توی اون سالها از 2016 تا همین چند ماه اخیر تونستید از فرانسه از شهر کال خودتون رو برسونید به انگلستان، احتمال خیلی زیاد کسانی شما رو بردن که برای این دوتا داداش داشتن کار میکردن. حالا شما ممکنه اصلا اسم این دوتا داداش رو هم نشنیده باشید که در این مسیر خطرناکترینش هم عبور از کانال مانچه که خیلی مسیر سختیه. خیلی از آدما جون خودشون رو از دست میدن و همین باند برزان مجید از سال 2018 تا موقعی که گیر میفته حداقل 70 نفر رو توی همین کانال مانچ غرق کرده بود. پلیس قبل اینکه خود برزان رو بگیره تا 26 نفر رو دستگیر کردن که میگفتن این 26 نفر عضو مافیای این دوتا برادر بودن، ولی هیچ ردی از خودشون پیدا نشد. بعداً مشخص شد توی کردستان عراق بودن، ولی جاهای دیگه هم لازم می شده می رفتن. اما جالب اینجاست نهایتاً BBC رد اینها رو میزنه. یعنی جذابیت پرونده اینها اینه که پلیس نتونست کاری بکنه، اما BBC یه ردی ازشون پیدا کرده. میدونستن که احتمال زیاد ممکنه توی کردستان باشه، ولی اقدامی نمیشد انجام بدن، یا اینکه نمیتونستن اون موقع با پلیس کردستان همکاری بکنن. شایدم اراده‌ای وجود نداشت. BBC وارد کار میشه. تیم خبریشون اونجا تحقیقاتی رو از طریق سرپرستش که یک کهنه سرباز بوده و تو جنگ هم حضور داشته به اسم راب لاوری شروع میکنه و بالاخره موفق میشن از طریق یه سری واسطه به شماره‌ای که متعلق بوده به برزان مجید تماس بگیرن و اون هم جواب میده. شروع میکنن یه چند دقیقه‌ای باهاش گفتگو میکنن و از دل اون مصاحبه یه سری اطلاعات به دست میارن. توی اون مصاحبه برزان مجید خیلی خونسرد، خیلی مطمئن، تمام تلاشش اینه که بگه من یه تاجر ساده ام، من قاچاقچی نیستم. این آدما میان التماس میکنن، میگن ما رو سوار کن، ما رو ببر اروپا، من که اینا رو مجبور نمیکنم. بعد میپرسن چند نفر رو تا الان فرستادی؟ میگه شاید 1000 نفر، شایدم 10,000 نفر، نمیدانم، حساب نکردم. هر جور بوده برزان یه سوتی اونجا میده و تو همون قالب گفتگوها اشاره میکنه که من الان خیلی دورم از اروپا و جام امنه. این دیگه وقتی از خود این آدم این حرف رو میشنون، BBC و این گروه تصمیم میگیره بره کردستان. میرن و شروع میکنن حرف زدن با کسانی که تو حوزه حمل و نقل کار میکنن، ارتباط میگیرن با کامیوندارا که کم کم برسه به اون کسانی که ممکنه دارن برای این آدم کار میکنن. حالا جالب تو این فاصله برزان مجید خودش دوباره با اینها تماس میگیره و خودش میفهمه که اینا اومدن کردستان سلیمانیه. خودش پیشنهاد میده که بیاید یه مصاحبه حضوری با هم بگیریم.
خیلی چیزها هنوز سواله که چرا همچین پیشنهادی داد. شاید خیلی مغرور شده بود و پیش خودش گفته من که چند سال دارم کار میکنم، الانم همه فهمیدن اینجام، وقتی نمیتونن کاری بکنن یعنی من خیلی غولم. یا احتمال دیگهش که خیلی جدیه اینه که خواسته روایت خودش رو از خودش بگه. قرار میذارن توی پاساژ شلوغ توی سلیمانیه و برزان میاد، ولی نمیدونه که دارن ازش به صورت مخفیانه فیلم برداری میکنن. در حالی که دارن فیلم میگیرن ازش، برزان با یه فردی یه تبادل پول نقد انجام میده و این ثبت میشه. به نوعی این میشه تنها مدرکی که از برزان مجید وجود داره که این آدم با این شمایل داره پول جابجا میکنه. و وقتی فروردین همین امسال این گزارش رو BBC منتشر کرد، یه بمب خبری بود برای کسانی که پیگیر این قضایای قاچاق انسان بودن. و مهمترین تأثیرش این بود که افکار عمومی فشار آورد به نیروهای امنیتی توی کردستان عراق و اونها هم پذیرفتن، یعنی درخواست هایی که از اروپا می اومد رو دیگه بالاخره مجبور شدن قبول کنن. و 23 اردیبهشت 1403 ساعت 6 صبح پلیس محلی اونجا یعنی کردستان سلیمانیه حمله میکنن و توی اون محوطه مسکونی که این آدم خیلی راحت خوابیده بوده و میگفته اینجا امن‌ترین جاست واسه من، میرن و بدون هیچ مقاومتی دستگیرش میکنن. از اون موقع یعنی از اردیبهشت 1403 تا همین حالا اطلاعاتی نیست که نشون بده برزان رو اروپا تونسته بگیره. گویا همچنان تو سلیمانیه در کردستان عراق است و هنوز پسش نگرفتن. تا الان چیزهایی که منتشر شده این رو میگه و تنها مسئله‌ای که از این پرونده همچنان برای پلیس باز میمونه برادر برزان است. این برادر احتمالاً جعبه سیاه این ماجراست. و در آخر امیدوارم کسانی که الان این ویدیو رو میبینن و از همین راه ها و از طریق همین افراد به اروپا رفتن بتونن زندگی خوبی داشته باشن. ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه من بودید. اگر موضوع خاصی مد نظر شماست حتما تو کامنت ها بهم بگین، میرم سراغشون و ویدیوشو براتون میسازم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.